صبح یکشنبه 31 مارس سال 2024 نیروهای فسب روسیه در نویه شهر مخچکالا پایتخت جمهوری داغستان روسیه و شهر با پایتخت همجوار کاسپیسک عملیات ضد تروریستی دایر کردند. این عملیات ساعت 6 صبح آغاز یافته تا ساعت 10 طول کشید و با بازداشت 3 نفر با اتهام آمادگی به حمله تروریستی انجامید. کمیته ملی ضد ترور روسیه یونناک خبر داد که در جریان عملیات کسی از ساکنان ملکی و از نهادهای حفظ حقوق آسیب ندیده است. هنگام کوفتکوب از محل بازداشت جنایتکاران سلاح اتومات، تیرها و بمب خودساخت پیدا کرده شد. گفته است ناک بعدا مرکز رابطه با جامعه فسب ویدیو لحظه کوفتکوب و یافتن سلاح و مواد ترکنده را نشر کرد. یک منبع در مقامات حفظ حقوق داغستان به خبرگزاری ریا نووسی گفته است که 2 نفر از بازداشت شده ها زادگان آسیای مرکزی اند. منبع نشریه روسی کامرسانت گفته است که در جریان عملیات ضد تروریستی در داغستان یک ساکن خود این جمهوری و 2 زاده تاجیکستان به دست افتادند. به اطلاع منبع کامرسانت 2 زاده تاجیکستان را از منزل اجارهشان در مخچکالا بدون یگان مقاومت و سر و صدا دستگیر کردند، ولی در بنای بسیار قبطه استقامتی در کاسپیسک مقامات قدرتی مجبور شدند که ساکنان محله های همسایه را کوچانند، سپس سلاح‌های دوددار را به کار برند و شیشه‌های منزل واقع در قبط 5 بنا را زده بشکنند. تنها بعد این مرد زاده داغستان که در خانه اجاره‌نشین بود تسلیم شده است. سلاح و مواد ترکنده را از خانه او یافتند. معلوم نیست که مقامات از خانه اجاره 2 زاده تاجیکستان در مخچکالا چی یافته باشند و در عموم آنها به چی عیبدار می شوند. منبع کامرسانت گفته است که دستگیر شده ها در مخچکالا و کاسپیسک کار ساختمانی می کردند و همچون به عملیات ها با کریپتووالیوتا مشغول بودند، ولی در این زمان در جماعت های تندروان دینی نیز فعال بودند. در همین حال تلگرام کانال های محلی نوشتند که تاجیک‌های دستگیر شده در کارخانه پرتوفکشانی شهر مخچکالا کار می‌کردند. بازداشت‌ها در داغستان در پی حمله تروریستی روز 22 مارس در تالار کنسرت‌های کراکو سیتی هال در شهر کراسنوگورسک در کنار مسکو صورت گرفت. مسئولیت آن حمله را که 144 کشته به جا گذاشت سازمان تروریستی داعش به دوش گرفت. از 11 نفر بازداشت شده با اتهام دست داشتن در حمله کراسنوگورسک دست کم 8 نفرش از تاجیکستانند. در جمهوری داغستان بنا به آمار وزارت کارهای داخلی این جمهوری حدود 400 شهروند تاجیکستان رسما ثبت نام شدند. هنوز معلوم نیست که بازداشت شده در داغستان با حمله کراسنوگورسک ربط دارند یا نه، ولی رهبر داغستان سرگئی میلیکوف در تلگرام کانالش تاکید کرده است که این جنایتکاران در چارچوب تقویت چاره‌های امنیتی در پی حمله تروریستی در کنار مسکو آشکار کرده شدند.